بسم الله الرحمن الرحیم. د نرم جنگ یا سافت وار یا ادراکی جنگ دشمن از طریق میدیا و از طریق سوشال میدیا جنسی بیراروی را رواج میده و مخاطبین چی جوانها هسته یا او جوانهایی که در معاشره اکتیو هسته اونها را برایشی حمله آور میشه و یک یلغار من از طریق ویدیوز یا فیلم های پورن یا فیلم هایی که غیر شرعی هسته. افکار جوانها را در این طرف موره و آهسته آهسته اینقدر اینها برای زی سرمایه گذاری مونن که جوانها نشه و عادی زی فیلم ها یا ویدیوز یا موویز یا کلیپ ها که است جور میشه و داکومنتری هم جور شده که پورن فیلم ها یک قسم نشه هسته، مانندی که انسان در چرس مبتلا میشه، انسان در هیروئین مبتلا میشه، انسان در شراب مبتلا میشه ببخشید یا مختلف درگز. لذا پورن فیلم ها هم یک قسم نشه هسته که خلاصیش واقعا بسیار سخت است. وقتی که جوانها در زی نشه مبتلا شد، در زی فحاشی مبتلا شد یا در جنسی بیراروی که مبتلا شد، اینها همو اهداف خورا شیطانی اهداف خورا پیش میبره و تارگیتی از این استعمار از طریق از این نرم جنگ یا سافت وار اسلامی ممالک است بیشتر هست و آرتیکلز یا مختلف داکومنتری که انسان توغ مونه یا میخانه منی زو امیر نشون میده که اینها بسیار زیاد سرمایه گذاری مونه. لذا مو باید هوشیار باشی و از خدا کمک بخوای و ایمان خور قوی کنی که از این فتنه آخر الزمان مو محفوظ بمونی. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.